اگه نگاهی به بسیاری از مقایسه ها و آمارهای بین المللی قدرت نظامی ایران انداخته باشین، متوجه میشین که منابع خارجی تعداد هلیکوپترهای رزمی ایران رو تنها 20 فروند هلیکوپتر دونستن، در حالی که اگه فقط به رژه امسال هوانیروز نگاه انداخته باشین، بعد توی رژه بالگردی تعداد کبراها بالای 30 فروند بودن، که نشون دهنده اشتباه بودن بسیاری از آمارها و نبودن آگاهی درست از تعداد و ظرفیت ناوگان هلیکوپترهای رزمی ایرانه. و ما توی این ویدیو قصد داریم نگاهی به وضعیت تعداد ناوگان فعلی نیروی هوایی ارتش و سپاه بندازیم و ببینیم که چه آینده درخشانی در انتظار این ناوگان رزمی ارزشمند ایران زمینه و چه هلیکوپترهای میل و کاموف و یا بومی قرار توسط سه نهاد هوانیروز ارتش، سپاه و در نهایت هوادریای ارتش خریداری بشه. پس خیلی خوشحال میشم که تا آخر ویدیوی امروز با کانال جنگاور همراه باشید و امیدوارم که از این ویدیو لذت کافی رو ببرید. هلیکوپترها رو باید اصلی ترین هواگرد نظامی برای پشتیبانی های هوایی دونست. سلاحی که از لحاظ دقت و حجم آتش از تمامی رقبای خودش مثل پهپادها و جنگنده ها هم قوی تر، چون هیچ کدوم از این هواگردها یا دقت کافی مثل هلیکوپتر رو ندارن و اینا میتونن در حجم هلیکوپترها با اهداف خودشون درگیر بشن. و به دلیل این کمبودها هستش که مفهومی به نام هلیکوپترهای رزمی و شکارچی جزوی جدایی ناپذیر از تمامی ارتش‌های مدرن مثل ارتش آمریکا، چین و در نهایت روسیه هستش. مثلا روس‌ها با وجود تلفات زیاد باز هم از این عنصر مهم توی تمامی عملیات‌های مهم خودشون استفاده می‌کنن. اما در ایران نیز در زمان حکومت پهلوی بود که 202 فروند هلیکوپتر کلاس تاو وارد ایران شدند. ناوگانی که از نسل اولین هلیکوپتر رزمی جهان یعنی کبراها بودند و به سفارش ایران هم اولین هلیکوپتر ضد تانک جهان یعنی کبرای نسخه تاو هم در جهان زاده شد. و با شروع جنگ ایران عراق بود که کبراهای ایران به سمت مرزهای غربی کشور خزیدند و بر اساس آمار غیر رسمی چیزی بین 500 تا 600 اراده تانک عراقی توسط ناوگان هلیکوپتری هوانیروز ایران شکار شدند. و در مقابل نیز ایران چیزی در حدود 1/3 از ناوگان خودش رو به شکل کامل از دست داد که تقریباً چیزی بین 50 تا 70 فروند هلیکوپتر رو شامل میشه. و در کل بعد از پایان جنگ ایران عراق چیزی در حدود 130 فروند بدنه هلیکوپتر در ایران باقی مونده که از این تعداد هم چند ده فروند با شدت و آسیب بسیار سنگین توی کشور بودن. که اگه بخوام راحت‌تر بگم نیمه از این ناوگان نیاز به تعمیرات اساسی داشتن که سطح آسیب بعضی از این ناوگان در مواقعی تا 90% هم میرسید. و اگه بخوایم تعداد واقعی ناوگان باقی مونده ایران از آتش جنگ خانمانسوز با عراق رو جمع‌بندی بکنیم چیزی در حدود 70 فروند هلیکوپتر سالم با قابلیت پرواز از این جنگ بیرون اومدن که همین ناوگان هم به دلیل ساعات پروازی زیاد، فرسودگی و در نهایت ورود ناوگان هلیکوپتری جدیدتری مثل سوپر کبرا، میل 24 های جدیدتر و در نهایت میل 35 در ردبندی هلیکوپترهای فرسوده و قدیمی قرار گرفته بودند. و چون ساعت پروازیشون هم بالا بود روی کاغذ باید بازنشسته میشدن، ولی خب ایران راه حلی برای این کار داشت. با کمک ایتالیایی ها و سرمایه گذاری سنگینی توی بخش زیرساخته هلیکوپتری در پنها، متخصصین ایرانی با کمک مستشاران ایتالیایی تونستن به توانایی اوورهال سنگین و حتی توان بازسازی در تمامی کلاس‌های ناوگان موجود توی ایران از جمله کبرا، بر 214 و حتی شینوک و سیکینگ ها برسن و نیروهای پشتیبانی ایران به جز حفظ و انجام تعمیرات سطحی 70 فروند هلیکوپتر سالم کم کم به سمت ناوگان فرسوده و آسیب دیده باقی مونده از جنگ رفتن و با واردات تجهیزات و قطعات یدکی از غرب و بازار سیاه تعداد ناوگان واقعی کبراهای ایرانی به چیزی بین 120 تا 130 فروند رسید. ولی بعدها با رسیدن به دهه 80 و مخصوصاً دهه 90 شمسی بود که توجه به ناوگان رزمی در ایران بسیار کمتر از زمان جنگ و پیش از جنگ شد، به طوری که نرخ عملیاتی ناوگان به 50 تا 60% از تعدادی که گفتیم رسید. ولی بعد از قدرت گرفتن داعش و لشکرکشی این نیروها به 40 کیلومتری مرزهای سرزمین پارس بود که کبراها بار دیگر فرصت پیدا کردند که خودشون رو نشون بدن.
و بعد از عملیات فوق‌العاده کبراها بود که دوباره بودجه‌های اضافی برای بازسازی ناوگان در اختیار هوانیروز نیروی زمینی ارتش قرار گرفت. اما یه پاراگراف باز بکنم و شاید براتون سوال باشه که چرا ناوگان هوانیروز ایران در بخش نیروی زمینی فعالیت میکنن و جزء نیروی هوایی نیستن. که در جواب باید بگم که ناوگان هلیکوپتری از اونجایی که بیشتر با نیروهای زمینی سر و کار دارن و باید از اونا پشتیبانی بکنن و نیازه که با این نیروها دائما توی ارتباط باشن، پس به همین دلیله که توی ایران هوانیروز جزئی از نیروی زمینیه که توی جنگ هم کاملا اثرگذاری خودش رو نشون داده. خلاصه کار با شروع دهه 90 بود که بجز حمله داعش به ایران و در نهایت رونمای ارتقای کلاس طوفان یا همون طوفان یک خودمون توسط وزارت دفاع، توجه به ناوگان هلیکوپتری در کشور بالا گرفت و با رونمایی از طوفان 2 یا همون طوفان‌های نوساز در اواسط دهه 90 این روند به اوج خودش رسید. اما تمامی اینها برای تحول در نرخ آمادگی و شروع ارتقاهای ناوگان کبراهای ایرانی کافی نبود و با روی کار اومدن یکی از بهترین فرمانده‌های هوانیروز ایران در بعد از انقلاب، یعنی سرتیپ قربانی، که امروزه با ارتقای درجه به مقام معاون هماهنگی آماده کل ارتش در اومدن، نه تنها نرخ آمادگی کل ناوگان ارتش به 90% رسید، بلکه مجموعی از ارتقاهای سنگین در ارتش شروع شد. این ارتقاها در واقع به دو شکل رخ دادن که اولی ارتقای کلاس طوفان یک وزارتی بود که توی ارتش کمتر بهش پرداخته شد و دومی ارتقای درون سازمانی خود ارتش بود که با نام ارتقای یا علی شناخته میشه. و در کل در جمع‌بندی هر دو ارتقا، ناوگان کبرای ارتش مجهز به اپتیک، کابین دیجیتال و تسلیحات هماهنگ شده جدید و قوی‌تری مثل شفق، کورنس ایرانی و موشک ضد زره الماس شدن تا کمی از لحاظ فناوری مشکلاتشون کمتر بشه. و در ادامه هم بعد از سال 1401 کم کم سطح حفاظتیشون مثل چفوفلر و در نهایت سیستم های RWR هم روی ناوگان ارتش کم کم نصب شد. اما هوانیروز ارتش به خوبی میدونست که باید دیگه به فکر جایگزینی ناوگان خودش باشه، چون کبراهای فعلی هر چقدر هم ارتقا پیدا بکنن باز هم هلیکوپترهای 50 سال پیش هستن و مشکلات حفاظتی و مقدار حمل تسلیحات رو دارا هستن. ولی از سمت دیگه طوفان 2 های ساخت وزارت دفاع هم از لحاظ ویژگی‌های حمل تسلیحات و حفاظت و سایر پارامترهای پروازی تفاوتی زیادی با کبراها نداشتند. پس ارتش تصمیم گرفت یه طرح درون سازمانی در درون صنایع یالی با نام غیر رسمی و خودمونی وایپر بومی را شروع بکنه که طبق آخرین گفته‌ها تا 80% این پروژه انجام شده. ولی خب قبل از اینکه بریم سراغ طوفان 3 وزارتی، بیاین نگاهی به مشترک اصلی میل 28 های روسی در ایران یعنی هوانیروز سپاه هم بندازیم. هوانیروز سپاه در کل هوانیروز خوبی برای خودشه، ولی در مقایسه با هوانیروز ارتش تقریبا 1/3 تا 1/4 کل این ناوگان تجهیزات داره و وقتی که میایم توی بدنه هلیکوپترهای جنگی و تهاجمی این مقدار کمتر هم میشه، چون سپاه در حال حاضر تنها داره 10 فروند کبرای خریداری شده از ارتش و در نهایت هم حدود 10 فروند طوفان 2 و در کل با جمع‌بندی طوفان‌های 1 و 2 ارتش و سپاه چیزی در حدود 30 تا 40 فروند هم کشور ناوگان هلیکوپترهای نوساز یا ارتقایی رو بر اساس این استاندارد داراست. ولی سپاه یه چیزی داره که توی هوانیروز ارتش کاملا باهاش مخالفت میشه و اونم چیزی نیست جز محصولات هلیکوپتری روسی. در واقع سپاه به جز ناوگان میل 17 که در اختیار داره، سفارشات گسترده‌ای رو برای تحویلگیری 1 تا 2 اسکادران هلیکوپتر میل 28 روسی رو داده تا از اونا در شرق ایران استفاده بکنه. این هلیکوپتر روسی که محافظت شده ترین هلیکوپتر کل جهان هم هستش، در طول جنگ اوکراین هم کمترین فروند سقوط کرده رو داشته و به دلیل داشتن قابلیت دید در شبی که داراست، لقب شکارچی شب رو هم داره. و بر اساس گزارشاتی که توسط تصنیم منتشر شده، سپاه خریدار 2 اسکادران از این هلیکوپتر یعنی در تعداد 12 تا 28 فروند شده و این ناوگان جزء بهترین ناوگانی هستش که ایران میتونه از بازار جهانی خریداری بکنه. که در صورت علاقه‌مندی شما عزیزان، حتما داستان خرید و ویژگی‌های مثبت و منفی این ناوگان رو برای شما بررسی خواهیم کرد. ولی در کل به دلیل اتفاق تأخیر در مرزهای شرقی کشور که سپاه قصد داره هلیکوپترهای بروسری رو توی شرق کشور مستقر بکنه و با توجه به اینکه بیشتر حرکات این گروه‌ها در شب هستش، اگه هلیکوپتر مذکور متخصص عملیات در شب باشه چه بهتر.
بجز این سپاه همیشه میخواست ناوگانی در سطح یا حداقل قابل مقایسه با هوانیروز ارتش داشته باشه و خب به همین دلیلی که همیشه روی پروژه های نوساز وزارتی مثل طوفان 2 و در نهایت هلیکوپترهای خریداری شده از روسیه حساب باز کرد. ولی در ارتش این جریان 180 درجه برعکسه و هوانیروز ارتش خواهان خرید هلیکوپترهای غربی یا بر اساس استانداردهای غربی بوده و به همین دلیله که روی پلتفرم کبرای خودش داره پروژه هلیکوپتری میسازه. اما خب به جز هوانیروز ارتش و سپاه یه ارگان نظامی دیگر هم هستش که به تازگی جزء کاربران هلیکوپترهای رسمی قرار گرفته، یعنی هوادارگاه نیروی دریایی ارتش. این ارگان که به تازگی در حال به خدمتگیری چندین ناوبندر جدید از جمله خوزستان و کردستان هستش، پس داره با استفاده از ناوگان تهاجمی خودش یا حالت تدافعی برای حفظ جزیره‌های کشور ایجاد می‌کنه و به جز بحث دفاع از جزایر ایرانی قصد داره توی بحث دریانوردی و عملیات‌های رزمی فراساحلی هم موفق ظاهر بشه و با ورود به خدمت ناو پهپادبر و یا همون هواپیمابری که فرماندهان ارتش اسمش رو سورنا گذاشتن، قصد داره ناوگروه‌های با قابلیت انجام مأموریت‌های پشتیبانی هوایی رو تشکیل بده. جالبه بدونین که طبق گفته‌ها نیروی دریایی ارتش علاقه زیادی به خرید هلیکوپتر کاموف 52 روسی هم نشون داده. این هلیکوپتر روسی که تنها هلیکوپتر تخصصی در رزم دریایی در جهانه، به جز اینکه برخلاف دیگر هواگردها دو خلبان کنار هم میشینن، مجهز به رادار جنگنده میگ 35 هم هستش که قابلیت حمل و شلیک موشک‌های ضد کشتی رو هم بهش میده و از لحاظ قابلیت انجام مأموریت‌های دریایی بهترین هلیکوپتر رزم دریاییه که جنگ اوکراین هم به عنوان هلیکوپتر ضد زره عملیات‌های زیادی رو انجام داد که برخلاف میل 28 تعداد زیادی هم ازش شکار شد. ولی در کل شایعاتی از خرید 2 اسکادران از این هلیکوپتر برای هوادریای ارتش به گوش میرسه که حقیقت ما رد یا تایید نمیتونه بکنه که دلیلش هم در ادامه میگیم. دلیل اینکه معلوم نیست سرنوشت این سفارش چی شده و چی قراره بشه اینه که به تازگی و توی یه ماه گذشته خبر رسیده که نیروی دریایی خریدار 12 فروند هلیکوپتر طوفان 3 وزارت دفاع شده و چون فعلا و تا 3 سال آینده قرار نیست این ناوگان تحویل نیروی دریایی بشه، فعلا نیروی دریایی از هلیکوپترهای تهاجمی هوانیروز ارتش به شکل اجاره‌ای استفاده می‌کنه و یه جورایی هم به همین دلیل معلوم نیست که آیا خرید قبلی از روسیه هنوز در جریانه یا نه. ولی خب ممکنه 12 فروند طوفان به جای اونا خریداری شده باشن و یا اینکه این 12 فروند به عنوان مکملی برای نیروی دریایی باشن. اما از اونجایی که این تعداد با اون تعداد کاموف‌ها برابره و از اونجایی که جنگ اوکراین حقیقتش کمری برای ناوگان کاموف 52 خود روس‌ها باقی نذاشته، احتمالاً این علاقه نیروی دریایی به همین حد بسنده کرده و احتمالاً اومده روی پروژه داخلی طوفان 3 سرمایه گذاری کرده تا مشکلات احتمالی رو کمتر بکنه. در مورد طوفان 3 هم باید بگم طبق گفته ها و شنیده ها روی قرار طوفان 3 در بهمن ماه امسال رونمایی بشه و آخرین نسل هلیکوپترهای سری طوفان در واقع فعلا و بر اساس شواهد هلیکوپتر اصلی نیروی دریایی ارتش خواهد بود. و اگه بخوایم در نهایت یه جمع‌بندی از آخرین وضعیت ناوگان هلیکوپتری کشور بهتون ارائه بدیم، در کل چیزی بین 120 تا 130 فروند هلیکوپتر کبرای آمریکایی با سن 50 سال از کل جنگ برای ایران باقی مونده که از این تعداد چیزی در حدود 10 تا 20 فروند به کلاس استاندارد طوفان 1 رسیدن و چیزی در حدود 10 تا 15 فروند هم هلیکوپتر طوفان 2 یا همون طوفان نوساز توسط صنایع حساس ساخته شدن که چیزی در حدود 30 تا 40 فروند طوفان ارتقایی و یا نوساز در کشور پرواز می‌کنند. به جز این افغان که چیزی حدود 100 تا 110 فروند که در ارتش هستن، هوانیروز سپاه هم در کل حدود 15 تا 20 کبرا و طوفان یا بهتر بگم هلیکوپتر رسمی در خدمت داره. همچنین هوانیروز ارتش سرمایه گذاری آینده هلیکوپترهای رسمی خودشو توی هلیکوپتر وایپر بومی صنایع عالی خودش می‌بینه و روی این پلتفرم سرمایه گذاری سنگینی کرده. ولی در هوانیروز سپاه اومده روی خرید هلیکوپترهای میل 28 روسی و احتمالاً طوفان 3 سرمایه گذاری کرده و احتمالاً به جز میل 28 شاید خرید طوفان 3 هم در سپاه باشه. اما در هواداری ارتش هم گویا این نیرو درخواست خرید 12 فروند طوفان 3 رو به وزارت دفاع داده و این هلیکوپتر رو پیش خرید کرده
و به جز این 12 فروند هلیکوپترهای خود ارتش رو هم به شکل اجاره‌ای دریافت کرده و شایعاتی در مورد علاقه این نیرو برای خرید 2 اسکادران هلیکوپترهای کاماف 52 به گوش میرسه که فعلا فقط در حد شنیدنه و هنوز قابل تایید نیست و شاید کلا کنسل شده باشه. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید تا از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه خداگار و نگهدار.